ببین هر کاری رو که آدم شروع میکنه یه ابتدایی داره، انتهاش هم آدم خیلی حداقل الان من نمیفهمم. ابتداش هم آدم الان که فکر میکنم خیلی مواقع خودم نمیدونم، یعنی فقط یادمه تو دانشکده مثلا کار میکردیم، برام این جالب بود. مثلا ما وقتی میرفتیم طبیعت کار میکردیم، الان که سالها گذشته اینو متوجه شدم که مثلا من برم یه درخت شروع میکردم کشیدن بدون پیش‌ذهن، شروع میکردم ببینم این چه جوریه، بعد عموما کارهای خوبی هم نمیشد. الان که نگاه میکنم به کارم میبینم مثلا من این درخت رو واقعا میخواستم درخت رو بکشم، بعد شما ناچار بودید در وقتی میخواستید درخت بکشید اول خطوطش رو بکشید، اول بفهمید اصلا این چه جوری شکل میگیره. چون آدم وقتی سایه کار میکنه خیلی جذاب میشه، وقتی خط کار میکنید هیچی نیست، هیچ چیز جذابی وجود نداره برای اینکه در واقع تصویر جالبی به وجود بیاد، مگر اینکه اونقدر این کار ادامه پیدا بکنه که یه مرحله‌ای برسه خود خطا صحیح ترین جایی که ممکنه قرار بگیرن، بعد اون موقع این در واقع تصویر خودش بدون هیچ گونه چیزی که بهش بچسبونن یا بهش اضافه کنن خود تصویر جذاب بشه. همونجوری که مثلا تو مینیاتور اگه خود خطوطش رو نگاه کنی صحیح بودن، و من خیلی نگاه میکردم که این چگونه این رو طراحی کردن، چجوری به طبیعت نگاه کرده که توانسته اینقدر دقیق کار بکنه در این حال که دوره نزدیک هم هست. حالا اینو برمیگردم به این که حالا خودم چیکار میکردم، خودم هر چیزی رو که شروع کردم کار کردم ترجیح دادم که شروع کنم فقط با خط کار بکنم ابتداش. برای همین مثلا اگه می‌خواستم یه دونه اسب بکشم خیلی چون دوست دارم، سالهای زیاد دوست داشتم، مثلا شروع می‌کردم فقط خطوطش رو کشیدم، هیچ کدوم سر جاش نبود دیگه، بعد 100 تا می‌کشیدم که این خطه بیاد سر جاش. بعد در این حال یه تفاوتی می‌کرد، هر بار که می‌کشیدم یه چیزش حذف می‌شد، خیلی هم خودآگاه حذف نمی‌شد، ناچارا حذف می‌شد. بعد از مثلا 100 تا کشیدن 200 که یه تصویری به وجود می‌اومد که اون تصویر فکر می‌کردم تصویر خوبیه و اصلا به آیندهش نمی‌تونستم فکر کنم که بعداً این چی میشه. همینجوری که مثلا الان شما تو این گلم که نگاه کنین اینم باز به همون جوریه، البته که به هر حال چیزای دیگر هم نگاه می‌کردم، ولی خیلی سعی می‌کردم اینا ارتباطاتشون درست باشه، با اون یه خط درست باشه. تصورم این بود که آن چیزی که در حیطه تصویر تو حوزه مثلا سرزمین ایران به معنای بزرگش اتفاق افتاد، نقش شدن، نقش درست می‌کردن. یعنی دو تا اتفاق همزمان می‌افتاد، هم به طبیعت نزدیک بود هم دور بود و در این حال نقشی بود از اون. خیلی سخته که به نقش رسیدن. الان شما مثلا اگر نقوشی که روی تخت جمشید هست نگاه کنید انگار قلمگیری شده، یعنی شما میتونید مینیاتوری که نگاه کنید قلمگیریش تو اون ببینید، کاملا تمامشون طراحی قلمگیری شده، بعد حج پردازی شده بعد از اون، ولی خودشون اونقدر به نقش نزدیک شدن که بسیار بسیار باعث اعجاب از ذهن آدم نگاه میکنه نمیفهمه چه اتفاقی افتاد. من اومدم اینا رو هی جستجو کردم که این چی میشه. اولش مجبور شدم برم دقیق از رو آناتومیشون کار کنم، یعنی میرفتم اسبار میکشیدم یا پرنده یا درخت هر چیزی رو. اینو چون الان مثلا میخوام یک مورد یکی دو مورد بگم، بعد شروع کردم اینا رو ساده کردن. یادم افتاد که یه جوری ساده ما میکنیم که تو قسمت هنر تجسمی ما یاد میدن که اون سادگیه باز میرسید به یه مینیمالی که باز مقصود من نیست. یه مینیمالی به وجود میاد که اون مینیماله
شبیه به آیکون میشه، ولی اون آیکونه باز آیکونی نیست که به نقش نزدیک باشه. این پرنده ها رو شما ببینید به غایت ساده شده، بعد این خطه مثلا مناسب شده حالا با دست این، با صورت این، اینجوری هی پیاپی برای خودم این حالا مثلا درخته رو می آوردم نگاه میکردم این چه جوری به چرخه، که در این حال که درخته یه تصویری باشه که خودش اگه شما ببینید حس شعر بکنید. جالب بود برام که کم کم اینا چیز شدن، از این شکل خارج شدن که یه چیزی از اون و یه چیزی از این از دوره جدید توش اومد. یعنی اونا اتفاق افتاد، بعد همینجوری شروع کردم اینا رو فکر کردم اگه بخوام حجمش کنم چه اتفاقی میفته. بعد اینا رو شروع کردم دوباره طراحی کردن. بعد دوباره طراحیشون کردم یک عالم اشکال داشت. اون زمان من نمیفهمیدم. یعنی باز فاصله پیدا میکرد با مثلا این اسبه. خب این اسبه خیلی شبیه بهش هست، زیاد هست که این نوع ساده کردن. آدم اتفاقا میتونه کم و بیش برسه. بعد دوباره مجبور شدم دوباره طراحیشون کنم که این طراحی دویام هی اضافه میومد توش دیگه، اضافه که خیلی جذابه. اولش که یه چیز اضافه میاد آدم متوجه نمیشه، تصویر خیلی خوشگله. مثلا شما ببینید من اینو کار کردم، اینجاهاشو کار کردم، اینجاها اینا، حالا یه چیز قشنگی میشه دیگه. ولی وقتی یک زمان میگذره میفهمم چقدر اینجا حرف اضافه داره، چقدر اینجا پرگویی داره، اینجا زیاد حرف زدم، اینجا غلط حرف زدم، نه ارتباطاتش غلطه. یه چیزی در اومده. ناچار بودم که دوباره بشینم اینا رو طراحی کنم. ببینید هی مثلا اینا رو طراحی میکردم، هی پای این میکشیدم اون میکشیدم، نمیشد. خودشون بد نبودن. بعد مثلا یه دوره من متوجه هستم اینا هم که عرض میکنم شاید بیشتر از 20 سال طول کشیده تا به امروز که اولش متوجه نمیشم. بعد مثلا میومدم یکیشون توش یه اتفاقی میافتاد، مثلا یهو میفهمیدم این پای به نسبت اینا درست‌تر شد. بعد این رو شروع میگم خب این تیکه حالا درسته، اینجاهاشو چیکار کنم، این وقت همینجوری هی طی زمان مجبورم بودم که حتما با خط برم پیش، بدون چیز نمیشد. یعنی اول باید طراحی دورشو کار بکنم تا آن چیزی که باید بشود هنوز نشده و من اینجا آگاه نیستم. من این خوشم میاد مثلا نمایشگاه میذارم دوباره کار میکنم، این مثلا کار میکنم، بعد میفهمم که مثلا این هنوز ببین اینجا غلطه، یه چیزای جذابی داره ها، ولی دوباره که میام کارش میکنم ارتباطات صفحه هم درست، ارتباطات این به معنی یک تصویر درست میشه. هی هر دفعه که درست میشد یک مشکل رو مشکلات من اضافه میشد که کلش رو دوباره با عوض میکرد. وقتی مثلا الان من بعضیاشو کار کردم دیدم که کم و بیش با آن چیزی که مثلا من فکر میکنم اگه اینا بذارم یه جا حدس میشه زد که یه ارتباطی به مینیاتور داره، در این حال با دنیای معاصر چون من تحصیل کرده این چیزام هستم داره. خودش هم حدس میزنم کمی شعرگونه شده، یعنی به مرتبه شعر داره نزدیک میشه. پرنده همین اتفاق افتاده که دوباره اومدم شروع کردم اینو از طبیعت شروع کردم کار کردم. اینجاش مثلا از طبیعی کار میکردم، بعد یواش یواش اینو شروع کردم تغییر دادم. بعد اومدم کارهای مختلف باش کردم که ببینم مثلا این چی میشه. این طبیعت بعدی آدم خوشش میاد دیگه، دوست داره که مثلا یک چیزایی روش میاد.
بعد کم کم دوباره اینا رو حذف باید بکنم. مثلا الان اینجا یک آدم کار کردم خیلی جذاب میشه، مدتی 2 سال 3 سال گیر اینم همینجوری چقدر جالبه چقدر خوبه، بعد کم کم میام مثل اینجا مثلا کمی حذف میکنم، دونه دونه‌اش شروع میکنم حذف کردن اینا رو، بعد اینا میان سر جاشون، بعد به همین جا خیلی کار سخت‌تره. یعنی وقتی شما دارین میکشین آسان‌تره، حذف اینا میکنین، خب حالا چی میخواین جاش بذارین؟ خود اینی که چی میخواین جاش بذارین کارو مشکل میکرد، ولی جذاب بود دیگه. یعنی مجبور میشن برای این مثلا 3 سال 4 سال همینجوری پیاپی کار کنم که این دومه واقعا دوم باشه، در این حال نیست. حالا چه کاری انجام میخوام بدم؟ بعد از یه زمانی فهمیدم که مثلا یه تصویری که تو مینیاتور هست یا تو نقاشی ایرانی، اشتباه نگم، تو نقاشی ایرانی طی سالها کار شده، تو جاهای مختلف هم کاربرد پیدا کرده. یعنی فقط یه جا نیست. شما نگاه میکنی پارچه بافته همون نقش روشه، اگر رفته مثلا خونه ساختن همونجوری کاشی کرد، همونجوری اتفاقات مختلف هست. یعنی اون نقوش جاهای مختلف کاربردهای مختلف هم پیدا کرده. بعد از یه زمانی، حالا اینم برام مهم شده بود که ببینم آیا مثلا این رو میشه بعد جای دیگه هم استفاده کرد یا خیر. یعنی میشه یه جوری استفاده بکنم که هم کاربرد تو نقاشی باشه، هم تو مثلا معماری باشه، جای مختلف. کم و بیش اینا دیگه کم کم به نظرم کم و بیش داره میرسه به یه جایی که حالا اینو بشه با نقش استفاده کرد. حالا شما فکر کنید از اون ابتدایی که من از طبیعت گرایانه کار کردم، حالا مثلا رسیدم دوباره به این که در این حال که به طبیعت نزدیکه به نظرم دور شده و شبیه به یه چیزی شده، یک عناصری هم توش اتفاق افتاده دیگه. تو نقوش هم همینطوره. حالا شما مثلا این کمی طبیعت گرایانه است، حالا دیگه این 100,000 شکلش هست، اینا همه طبیعت گرایانه است. بعد این حدس می‌زدم مثلا یه کاری بکنم، ببینم اینو چی کارش کنم، طراحی می‌کردم، بعد می‌ساختم، بعد نیستن، ولی باز هنوز اونی که من می‌خوام نیستن، کوچیکش بزرگش. مثلا این کار می‌کردم که این اصلا چه جوری شکل میگه، آیا اصلا خود زیبا میشون یا نه. و همینجوری طی زمان شما ببینید مثلا اینجا رسیدم با یک کارهای اینجوری انجام بدم، ببینم آیا مثلا این حس بهش میده، این حس پیدا میکنه یا خیر. خود این طی زمان هی انجام میدادم خراب میشه دیگه، درست که نمیشه. حداقل من بلد نیستم، من هی باید انجام بدم، میفهمم اشتباهه، تغییر بدم تا بشه. مثلا اینجوری شد، بعد حدس میزنم مثلا کمی توی اینا دیگه یه شکل شمایل به نقش نزدیک شده، مثلا خودشون فکر میکنم کم و بیش نزدیک شده. و این یک خوده که من دیگه مثلا الان بعدش هم کار کردم که دیگه الان فکر میکنم مثلا این واقعیت که بال که نیست، هیچی نیست، یه خطه. این واقعیت یه خطه دیگه، هیچی که نیست، این دم نیست، ولی آدم میپذیره. حداقل حدس میزنم آدمو میپذیرن که این دمه. بعد الان مثلا برای من کمی مثلا ارتباط پیدا میکنه با مثلا فولادسازی‌های دوره سلجوقی، تو دوران خراسان کار کردن، کمی حدس میزنم این ارتباط پیدا میکنه. در این حال که فکر کنم این زیبایی به وجود اومده. اگرم نگاه کنید بسیار خط کمی توش هست، خطوطش بسیار کمی، یه خط کلی داره و یه چیزایی روش. اینو من چاره ای الا این پروسه رو بیام به این برسم نداشتم. همونجوری که مثلا توی اسبا همینجوری هست، اسبا هم همینطوری هست که اونم باز دوباره همینجوری اومدم، باز به یک سادگی رسیدم که حدس میزنم حالا اینا میتونن کم کم یه همخوانی پیدا بکنن. بعد از اینم راستش نمیدونم چی میشه. اگه فکر کنم این تهشه نمیدونم، نه، اگه به هر حال تا اینجا من رسوندمش که این در این حال که کاکل نیست ولی هست. این واقعیت که نوک نیست، یعنی به نسبت نوک این نوکش، اینا نوکشون چیز طبیعی تره. اینا خیلی مواقع آدم نمیدونه چی اند، ولی یه کاری انجام میدن از جهت تصویری که مثلا شما تو مرغای بسم الله که ببینید هست که اینا اینقدر به هم مرتبط میشدن، شما چند وجه رو میدیدید توش، وجوه مختلف ایجاد میشد توش. به نظرم یکی از چیزایی که ماها خیلی حدس میزنم باید انجام بدیم طراحی با خود خطه، بدون سایه، فقط دسن کردنه که آدم این خود تصویر کلش رو ببینه. این چیزی هست که
مثلا محصول همه این سالهای عمر من همین چند چیزایی است که عرض کردم.